سلام، وقتتون بخیر باشه. با یه حکایت دیگه از بوستان سعدی اومدم پیشتون. میگن یه بنده خدایی تو صحرا میبینه که یه چوپونی داره میره این ور اون ور و یه گوسفندی هم پشت سرش داره میدوه. اینو میبینه میگه داداش خیلی ذوق نکنه داری با این گوسفند بازی میکنی، این بندی که بهش بستی، افساری که بستی داره میکشونت دنبالش. چوپون تا اینو میشنوه سریع افسار رو وا میکنه و میپره این ور اون ور، خودش میدوه این ور اون ور. باز دوباره گوسفنده هر جا که این میرفته اینم دنبالش میدویده. میگه که ببین این گوسفنده به خاطر این بندی که به گردنش بسته بودم دنبال من نمیومد، به خاطر محبت‌هایی که من بهش میکردم دنبال من میومد، علفی که بهش میدادم دنبال من میومد. این محبته که آدما رو دنبال همدیگه میکشونه. بدان را نوازش کنه نیک مرد، که سگ پاس دارد چنان تخم. بران مرد کند است دندان یوز، که مالد زبان بر پنیرش